دوستان عزیز سلام، امیدوار هستم خوب و خوش و سر حال باشین و آرزوی صحت و سلامتی هر یک شما را دارم. باز هم به برنامه امروزی ما خوش آمدین. ما آمدیم امروز تا سر بزنم به رستوران ازبک پلو که از جمله رستوران هایی است که در بازار بامیان فعالیت میکنه و یک قابلی ازبکی بسیار خوشمزه اینجا آماده میسازه که بسیار مشهور است. ما هم اومدم تا امروز سر بزنم به این رستوران و طرز آماده ساختن این قابلی را برای شما عزیزا به تصویر بکشم. ما فعلا میرم با داخل با دوست ما آشنا میشیم و بیشتر در مورد از اینکه چی قسمی و چگونه این قابلی آماده میشه از اونا میشنویم. شما هم تا آخر برنامه ما را همراهی کنید. سلام، خوب هستین؟ سلام، جیر بخیر، سلامت. تشکر. شما اول خود معرفی بکنین بر بیننده های ما. اسم من عبدالحی است از ولایت فاریاب. برای هموطنان عزیز خود از قبیل ازبک پلاو و داشی، کباب تیکه، کباب چوپان، شامی و غیره آماده کنیم. درسته، خیلی زیاد تشکر لالا عبدالحی. میشه برای ما بگی که چند سال میشه که این رستوران ازبک پلو را شما ایجاد کردین و کار میکنه؟ تشکر. ما امی هتل ازبک پلو را تقریبا مدت یک ماه شده در ولایت بامیان افتتاح کردیم با همشهریان از خود. خب شما در توضیحات گفتین که از فاریاب آمدین و این هتل را در بامیان را اندازی کردین. چطور شد که خواستین بیاین در بامیان روی ایجاد یک هتل کار کنین و اینجا فعالیت بکنین برای بامیانی ها و مهمانان بامیان غذاهای خوشمزه ازبکی را آماده؟ تشکر. ما قبلا هم در فاریاب هم داشتیم این کار را انجام میدادیم. باز هم آمدیم با همشهریان نزدیک مهمانایی که از دور از ولایت بامیان اینجا تشریف میارن به دیدن بودای بامیان و بند امیر و غیره آثارهای تاریخی که در ولایت بامیان در اینجا هستم. همشهریان عزیز ما از دیگه ولایت‌ها در اینجا تشریف میارن. ما خواستیم یک غذای نو برای هموطنان عزیز خود انگیزه بدیم. خواستین که یک تغییر و تبادله فرهنگی شد و قابلی ازبکی خوشمزه را مردم بامیان هم ازش بچشن. بله. درست است. خب بگوین که روزانه چند نفر مهمان دارین؟ مهمانان شما بیشتر خود مردمای بامیانی است یا کسایی که از ولایت دیگه برای دید و بازدید در بامیان میآیند؟ تشکر. مهمانای ما روزانه 50-60 نفر نمیالی که ما اینجا این کار آغاز کردیم 50-60 نفر رسیده. چرا که امی هموطنان عزیز ما که در ولایت بامیان زندگی میکنن میاین غذا را میخورن مزهش فهمیدن دیگه. از زمانی که شما این رستوران ایجاد کردین مهمانای شما که میایین اینجا چقدر ازبک پلو را و دیگه غذاهایی را که شما اینجا آماده میسازین خوش میکنه و رضایت داره؟ حالا کلگشون رضایت دارن. خب برای از ما البته دوست عزیز نگفتن اما قسمی که گفتم ما از این مسیر رد میشدم نام هتل را و این رستوران را که دیدم برایم جذاب تمام شد، چون در بامیان ما هنوز در هتل های دیگه فکر نکنم ازبک پلو آماده نمیساخت. خواستم که اینجا بیایم با اینا معرفی شوم و طرز تهیه ازبک پلو را بر شما هم بگوییم که شما هم ببینین. برای از ما حتما امروز ازبک پلو آماده میکنین. بله. خوب است. پس شما موادی که لازم هست و یک چگونه آماده میشه کم کم شروع کنین. در جریان از اینکه شما کار میکنین میشه سوالی که پیش میاد بر شما از شما بپرسم و شما بر بیننده های ما بگویید. درست است. البته یک نوع است. دیگه نوعی دیگه داره که ما پیاز رو سرخ میکنیم خوب بوره میندازیم. ما حالا که اکثریت هموطنان ما
میترسم که مرض شکر نگیره گفتم ما از امی چیزا استفاده نمیکنیم. خب یعنی ازبک پلاو را که شما آماده میکنین یک نوع نیست چند نوعش میشه؟ بله بله. خب بگوین که بیشتر از گوشت گوساله استفاده میکنه، گوسفند استفاده میکنه؟ از گوشت گوسفند هم استفاده میکنیم، گوشت بره هم استفاده میکنیم و گوشت. به نظر شما کدامش خوبتر میه؟ گوساله و گوسفند خوبتر میه. بله. پس این حالی آب روغن را گرفتیم. حالا این خلال زردک. خوب است. خلال زردک میندازیم که چرا که زیر دک نگیره. خب اینجا زرد میکنین یا که؟ نه سرش فقط نمیتو میمونیم که زیر دگ نگیره. زیر دگ نگیره و خودش پخته میشه به طرف برنج و نرم میشه. خب چون در زیر دگ از خلال زردک خودش نمیسته؟ نه. خوب است. خب خلال زردک را که در روی دگ آماده شده حال چی کار میکنیم؟ حال گوشت میندازیم. خوب است. این گوشت را قبلا چند دقیقه جوشاندین که آماده شوه؟ یعنی کاملا باید آماده شوه یا نیمه؟ نیمه. گوشت تقریبا 15 دقیقه ما جوش بخار دادیم. این حال سعی کنیم نیمه پخته شدن. دیگه باقی موندهش در زیر برنج پخته میشه. خب دوستان عزیز، اما قسمی که شما در تصویر دیدین اینا ابتدا خلال زردک را روی دیگ هموار کرد، بعد از او گوشت را که قبلا تقریبا نیمه آماده بود او را اضافه کرد و همچنان کشمیش را حال میخواد که برنج اضافه کنه. این حال برنج آماده شده. این برنج اضافه میکنیم. قبل از اینکه برنج را اضافه کنین چند دقیقه داخل آب ماندین تا تر شود؟ ایره ما ساعت 7 بجه تر کرده بودیم، یعنی ساعت فعلا 10:30 است. خوب نرم شوه. این حالا در دیگ میندازیم، آب روغنش هم میندازیم که تا که این برنج وطنی خود ماست؟ نه برنج پاکستانی است. درسته. پس میشه که شما اضافه کنید. نهیره پایین بمانم. پس میشه که شما توضیحات هم دیدین که پس خب این حال برنج اینه تو آوار میکنیم. خب امی تو با دقت. خب اگر این قسم که شما با دقت آوار میکنین اگر قسم نکنیم باز چطور میشه؟ دم نمیگیره. این حال کلگیش یک برابر آوار میشه. اونا سر زردک باید آب گوشت باز اضافه کنین بالای برنج؟ آره. پس مطمئنن که بسیار زیاد خوشمزه میه. 100% انشالله. چند دقیقه دیگه نیاز است بعد از اینکه آب گوشت اینجا اضافه کردین تا این دم بکشه و کاملا آماده شد؟ این را 40 دقیقه 40 دقیقه 35 دقیقه نیم ساعت دیگه مثلا نمی دم میتیم که تا سمس صحیح آماده شود. این حال برنجم آوار شد، گوشتش انداخته شد، خلال زردک انداخته شد، یعنی کشمش انداخته شد، برنجم انداخته شد. این حال آب روغنش هم میندازیم. باز حرارت زیاد میکنیم که تا که جوش بخوره، دم بگیره و آبش خوش شود. بعد از او شعله آتش پخش میکنیم تا که دم بگیره و آماده شود. پس بفرمایید شما آب گوشت اضافه کنین. بسم الله. به اون اندازه‌ای که نیازه. بله.
تمام مزه برنج نمیدم روغنش هستن. بله، البته ایر بر ما بگوین که ازبک پلاو را که شما خواستین در بامیان برای مردمای بامیانی و مهمانای اینجا آماده کنین، در اصل اما قسمی که اسمش ازبک پلاو است از قوم ازبک ما ابتدا این غذا را آماده میکرده که اسم را گرفته. در اصل این ازبک پلاو بسیار قدیمی است. تقریبا 1000 سال پیش یا پیش از 1000 سال پیش همی بابای ما امیر تیمور کورگانی خوراک اصلی همی پادشاهی او زمان امپراتوری او زمان اینمی خوراک اینمی قابلی پلاو را که آشپزایشان پخته میکردن و او را بعد از او لشکرهای همو امیر تیمور کورگانی و خود بابای ما نوشجان کرده، بعد در مقابل دین مقدس اسلام و مقابل دشمنان خدا جنگ. یعنی میگین که ازبک پلاو قدامت تاریخی هم داره و قوت هم بسیار داره که امیر تیمور گورگانی وقتی که همیشه از این نوشجان میکرده و دوست داشته دشمنای خود شکست داده. بسیار جالب است واقعا. بله درست است. باید برنج زیر آب گم شود دیگه، آبی گوشت. باید یک کلک. خب معمولا در افغانستان دیگه ما رقم اندازه‌ای که دقیق با یک چیز دیگه بگیرن است، معمولا آشپزا یا حتی در خانه ها با کیلک اندازه میگیره. آفرین، میره که ما مالی در کیلک اندازه میگیریم. غذاهای وطنی را از روش‌های وطنی استفاده میکنیم. بله چرا که زمود قبلا نمی کارا شده. بله خب حالا فکر کنم که به مو اندازه که نیاز بود آب گوشت اینجا اضافه کردین و چند دقیقه دیگه که شما گفتین نیاز است تا دم بگیره و آماده شود. بله دوستان عزیز، اینا برنج را که اضافه کردن، بعد از آب گوشت را بالای برنج اضافه کرده و تقریبا 35 تا 40 دقیقه دیگه نیاز است تا ازبک پلاو بالای آتش دم بگیره و کاملا آماده شود. شما هم در ادامه برنامه ما رو فراموش نکنین و همراهی کنین. چی؟ دوستان عزیز، بعد از تقریبا 40 دقیقه قابلی پلاو ازبکی ما کاملا آماده شده و حال لالا عبدالحی جان میخواد بکشه. من میرم داخل سالن تا نوشیجان کنم و برای شما هم بگم که مزهش چه قسم آمده. شما هم در ادامه ما رو همراهی کنید. دوستای عزیز، همون قسمی که بر شما قبلا هم گفتم، غذای خوشمزه و متفاوتی را که اینجا در رستوران ازبک پلاو بر ما آماده ساخته، قابلی ازبکی یا همون ازبک پلاو هسته. ما آمدیم سالن نشستیم و غذا آماده است. حالا بسم الله گفته شروع میکنم ببینم که مزهش چه قسم آمده. بر شما هم حتما میگم.
واقعا بسیار زیاد خوشمزه هست و فکر میکنم از قابلی های دیگه که یک کم متفاوت تره. دوستان عزیز بسیار خوشمزه هست، یک طعم بسیار خوبی داره و زیره کویری که اینا اضافه کرده بود هممون خوشبویی خاص را به این ازبک پلو داده و تشکر میکنم از لاله عبدالحی جان که زحمت کشته و این غذای خوشمزه امروز برای ما آماده ساختن و مهمان نوازی کردن. البته میفهمم که شما هم جایتان خالی، دلتان میشه که از این نوش جان کنین. من مطمئن هستم طرز آماده ساختن چرا یاد گرفتین میتونین که در خانه هایتان آماده کنین، یا هم اگر با میان آمدین میشه که اینجا بیاین و لاله عبدالحی تو یک قابلی ازبکی که امروز برای ما آماده ساختن برای شما هم آماده کنه و از خوردنش لذت ببرین. من تشکر میکنم از یک شما که تا این دم ما را همراهی کردین و تحمل کردین. دوستان عزیز یادتان نره که برنامه های ما رو میتونین از طریق تلویزیون اینترنشنال فود و در بیرون از کشور از طریق جادو باکس و همچنان لایک و سابسکرایب را هم یادتان نره و همچنان نظرات و انتقادات خودتان را به خاطر بهبود برنامه های بعدی با ما شریک کنین. تا یک برنامه دیگر از یک جای دیگر تقدیم شما میکنم. همگی شما را به خدا میسپارم. وقتتان خوش، مراقب خودتان باشید.